ادامه درس ها از قسمت ورد ما مایکروسافت ورد رو شروع کردیم. تب هوم را یک مقدار خواندیم. بخش از این کار ما چیکار میکنیم؟ در استارت منیو تایپ میکنیم ورد یا گفته بودیم when word تایپ میکردین. زمانی که صفحه ورد باز شد شما چیکار میکنین که در این قسمت بعضی سیتینگ هایی که مربوط تب هوم است اونا باقی مانده، اونا رو کار کنیم به ترتیب. خب یک صفحه از ورد باز شد. اینجا شما میبینین که این پرینت لیاوت است. اون در پایین دیده میشه که صفحه پرینت لیاوت است. خب شما چیکار میکنیم؟ ما فعلا تب هوم میخوانیم چون در تب فایل بعضی آپشن ها مانده که نام باید خوانده شود. خب با اون لحاظ شما چیکار میکنیم که در این قسمت تب هوم است. تب هوم ما چیکار میکنیم؟ یک متن اول تایپ میکنیم، یک مقدار متن امتحانی بخش کار و مساوی راند نوشته میکنیم و اینجا نوشته میکنیم 10 و بعد از انتر میکنیم. یک متن امتحانی است. بخش ازی که شما یک اینمی کارسر که همی اشاره کار بکنی، این همی اشاره کرنی ما میخوایم سریع در اول خط بیا. یک در روی کیبورد یک چی است، ما کیبورد تایپ میکنیم OS کا. شما سعی کنید در روی کیبورد یک بتن ما داریم به نام هوم. این هوم را که کلیک کنید اتوماتیک اون کارسر تا نگم اینجا باشد زود در شروع خط میاد. ما چیکار میکنیم؟ امی هوم کلیک میکنیم. فعلا کارسر ما اینجاست. نه شما دیدین کارسر اینجاست. ما میخوام سریع اینجا بیاد. بخش از این کار ما اگر این رقم این بتن استبیم این حتما چیست وقت گیر است. نه ما سریع هوم کلیک میکنیم. ما دیدین اول خط یک بتن دیگه است به نام OS که شما ببینید به نام end. به نام چی؟ end را اگر کلیک کنیم از روی کیبورد ما میخوام در آخر خط بیا اتوماتیک. این رقم اگر شما یک دانه کلیک کنید وقت گیر است. نه سریع از کیبورد end را کلیک کنید و نه کارسرتان در آخر آمد. نه اگر هوم کلیک کنید اول و end در آخر. شما اینی متن را سعی کنید بیاین همین متن را به دقت سعی کنید. شما سعی کنید ما در بخش هیدینگ یک مقدار از هیدینگ خوانده بودیم. نه یک متن رو میتونید هیدینگ جور کنید. هیدینگ یعنی سرمقاله. زمانی که از او تیبل آف کانتین یا فهرست جور میکنید اتوماتیک و یک لینک جور میشه. ما چیکار میکنیم؟ ما اینی دو گزینه را ریکارد نکرده بودیم، این وایس ثبت نشده بود. ما همین کار را خیلی سریع کار به شما این دو گزینه ایدیتینگ را که به نام گروپ ایدیتینگ یاد گفته میشه. گروپ ایدیتینگ شما دیدین در آخر نه معلوم میشه. شما سعی کنید اول فایند را کار کنیم. ما اینجا فایند داریم، یعنی چندین گزینه داریم. امی ساده ترین فایند است. در بین از این نام کنترل A کنترل C ما میخوایم متنایم زیاد شوه، چندین صفحه شوه. این صفحه شما در پایین دیده میتونید که چندین صفحه متن، این 3 صفحه است. در بین از این 3 صفحه ما یک لغاتی به نام ویو کار دارم. چی؟ به نام ویو. ما میگیم امی ویو آیا اینجا هست یا نیست. ما بخش از این کار چیکار کنیم؟ این متن زیاد است که ما بخوانم. نه وقت گیر است. ما ساده یک شارتکت داره فایند کنترل F است. کنترل همراه F. کنترل F از کیبورد فشار میدیم یعنی نویگیشن پین میاد. نویگیشن پین امی صفحه بخش نمایش یعنی سرچ جستجو. این صفحه که باز شد شما سریع تایپ کنید ویو. ویو که تایپ کنید گفته چند دانه ویو داریم؟ 6 دانه. نه 6 دانه آمد در ریزالت شما میتونید هر کدامش پیدا کنید. اون دیدین که هایلایت نه یعنی ویو را خودش نشانی نه اتوماتیک. اینی بود کنترل F فایند. آسان بود. نه اینالی یک شارتکت دیگه است به نام ادوانس فایند. ادوانس میگه برو سریع ایر پیدا کو. چی را؟ به نام فایند وات ویو رو پیدا کو. خیلی ساده. اینی آپشن های دیگه هم داره. فایند این، فایند نیکست. اینی آپشن ها خیلی ساده است. اگر بگیم بعدی این فایند نیکست، فایند این سلکشن. اگر سلکشن بگوین کرنت سلکشن فقط اندمی صفحه اون مو ویوی که اینجاست پیدا میشه. اینی آپشن ها جدیدن در اکثر آفیس ها فرق نه. آفیسش بخش وردش شما اگه این گزینه ها رو به دقت بخوانید خیلی کمتر به کارتان میاد، ولی بیشترین استفاده فقط همین کنترل F است که عمومی است. کنترل F چی است؟ عمومی است. شما ویو میکردین یک متن پیدا میکردین.
خب یک شارتکت دیگه داریم به نام ریپلیس. اینی بعضی منیوهایی که در اینجا است